وقتی هر طرف که نگاه میکنی تبلیغات تو 2 هفته 10 کیلو آب شو، اینفلوئنسرای لاغر مردنی دارن بدنه غیر واقعیشون رو نشون میدن، آدم کم کم فکر میکنه اگه بدن خودش شبیه اینا نباشه دیگه نباید نشونش بده، نباید لایک بخوره و آخرش به این نتیجه میرسه که اصلا لیاقت دوست داشته شدن و احترام رو نداره. تو جوونا این نگاه کج و کله به خودشون میتونه باعث بشه از خودشون متنفر بشن و رابطهشون با غذا حسابی به گند کشیده بشه. توی تحقیق روی 180 تا نوجوان دیدن که 61% دخترها و 25% پسرها داشتن فعالانه سعی می‌کردن وزن کم کنن. از اینا 8 از 10 تاشون فکر می‌کردن گندن، در حالی که فقط 2 تاشون واقعا اضافه وزن داشتن. این فشار اجتماعی مداوم که باید شبیه یه استاندارد غیر واقعی باشی، آخرش میتونه بشه آنورکسیا، بولیمیا یا پرخوری عصبی. آنورکسیا یعنی تصویر بدن به کل به هم ریخته و ترس دیوونه کننده از چاق شدن. معمولاً برای کسایی پیش میاد که خودشونو خیلی گنده میبینن یا فکر میکنن ارزششون به وزنشونه. برای همین ممکنه کلاً غذا نخورن، وسواس کالری شمردن داشته باشن، خودشونو وادار به استفراغ کنن یا مسهل بخورن که غذا قبل از جذب بره بیرون. بعضیام انقدر ورزش میکنن که بدنشون داغون میشه. کسایی که آنورکسیا دارن معمولاً خیلی لاغرن و کمبود مواد مغزی باعث میشه عضله‌شون ضعیف بشه، خوابشون بهم بریزه، موهاشون بریزه و کلی مشکل دیگه. بولیمیا یعنی تصویر بدن به کل به هم ریخته و ترس دیوونه کننده از چاق شدن. این چرخه پرخوری و پاکسازی تو طولانی مدت متابولیسم رو به گا میده. الکترولایت بدن به هم میریزه، قلب و کلیه آسیب میبینه، دندونا پوسیدن. پرخوری عصبی یعنی توی مدت کوتاه یه عالمه غذا خوردن در حالی که حس میکنی هیچ کنترلی نداری. معمولاً آدما این کارو میکنن که با احساسات بد مثل اضطراب، غم یا تنهایی کنار بیان. بعدش هم پر از شرم و حال به همزن و تنفر از خودشون میشن که خودش این چرخه رو بدتر میکنه. تحقیقات نشون میده تا 80% این آدما یه اختلال روحی دیگه هم دارن. شایع‌ترینش هم اختلال اضطرابه. تو طولانی مدت پرخوری عصبی میتونه باعث چاقی بشه و مشکلاتی مثل دیابت، بیماری قلبی و آپنه خواب. که این بیشتر نشه میتونیم یاد بگیریم بدنای طبیعی‌تر رو بیشتر دوست داشته باشیم، سواد رسانه‌ای و تفکر انتقادی رو ترویج بدیم و یه حداقل سن قانونی برای شبکه‌های اجتماعی بذاریم. چون بچه‌ها به خصوص حق دارن بدنشون رو دوست داشته باشن و بهشون احترام بذارن، حتی اگه ژنشون طوری باشه که هیچ وقت شبیه عکسای اینستاگرام نشن. تو چی؟ تا حالا اختلال خوردن داشتی؟ اگه آره، چی باعثش شد؟ شبکه‌های اجتماعی یا فشار پدر و مادر؟ تجربتو برامون بنویس و بگو چی بهت کمک کرد که ازش رد شی. کامنت بذار.